امشب ترامپ میاد به کنگره آمریکا و قرار هست تا چند ساعت آینده یکی از مهمترین سخنرانی‌های خودش رو برگزار بکنه و بگه چه برنامه‌ای برای حمله به ایران داره. اما قبل از این سخنرانی یه اتفاق مهم و نادری که داره رخ میده، یک جلسه بسیار محرمانه‌ای هست که مارکو روبیو داره برگزار میکنه. دفعه قبل که جلسه با چنین فرمتی برگزار شد وقتی بود که آمریکا به ونزوئلا حمله کرد. یک گروه 8 نفره که بهش میگن گنگ 8 از قانونگذارای آمریکا تو این جلسه محرمانه شرکت میکنن و وقتی چنین جلسه برگزار میشه که اهمیت جلسه در حد حمله نظامی به یک کشور باشه،